نه آره نوشیدنی چقدر نرمه. بریم بعدی. چی بود؟ یه چای مزه دسته تو بینجا چرا؟ چقدر چرب بود؟ خیلی چربه. طعمش هم عالی بود. مزه پنیرش. Carlando. عزیزم یک تست بزن داشتم چقدر ذره چیه کرس؟ کره داداش آره نصفش کنم؟ بزن نمک نمک هم بزن فلفل فلفل هم بزن آبیشن آبیشن هم بزن چیه این؟ گلوه گوشت سبز است صندل است امیدی تنخی خب
بیا همه رو بازم چی در میاد. چقدر نرمه. بریم بعدی. این چی بود گفتی؟ برج سبز. سبز. اینم دیگه زغال لخته است. این چیه؟ اینم فرانسه است. نگاه کن اینجوری میزنی به هم. شمال. بازیش هم قشنگه. خیلی حال میده. واقعا محشره. نگاه کن اینا رو با دو بزنیم. این ترشه کدوم بود اینه؟ مرسی. شماره 69. 69 نصف. نصف؟ آره. نوشیدنی؟ نوشیدنی نوشیدنی تا از اونجا بردار. شماره 70. شماره 70. سفیدم داری؟ سفیدم داری؟ تو سفید؟ آره. شماره 70. فرمایید اینجا. نوشابات هم از اون بردی. نوشابات از اونجا بردی. یک کن تا یک کلتان هم. 71. نزن همبرگر با این سسا یا ماننی بده لیوان هم داری؟ سس چیلی خیلی تنده فوق‌العاده به این سسه رو به این باربیکو همبرگر آجی شما برگر رو داشته باش فوق‌العاده بود باقلوا رو یه چای نبات
دانه چای آتیشی اون مرسی اینم چای نبات زیاد خوردیم یه چای نبات بزنیم